سلام دوستای عزیزم، امیدوارم هر جای دنیا که هستین حالتون خوب باشه. امشب تو این هوای خوب بهاری اومدیم به مرکز خرید اوپال تهران تا کمی قدم بزنیم. الان ساعت 7 شبه و تقریبا افراد زیادی اینجا. مرکز خرید اوپال یکی از بزرگترین و لوکس‌ترین مراکز خرید تهرانه و امکانات خوبی برای خرید و تفریح داره. اوپال توی شمال غرب تهران و محله سعادت آباد قرار داره که جز محله‌های مرفه تهرانه. به همین دلیل اجناس این مرکز خرید کیفیت بالایی دارن و قیمتشون هم تقریبا بالاست. با من همراه باشین و لطفاً برای حمایت از من چنل رو سابسکرایب و ویدیو رو لایک کنید. شما میتونید توی اوپال انواع غذاهای ایرانی، عربی، آسیایی، غذاهای دریایی و انواع فست‌فودها رو امتحان کنید. اینجا فودکورت بزرگی داره که خیلی کامله. علاوه بر رستورانا شما میتونید از سینما و شهربازی هم استفاده کنید و لذت ببرید. 7 طبقه پارکینگ با ظرفیت 1800 خودرو هم یکی از امکانات خوب اینجاست. اینجا طبقه منفی 1 اوپاله و پر از فروشگاه‌هاییه که انواع فرش، تابلوهای نقاشی، لوازم دکوراتیو و ساعت رو عرضه می‌کنن. تنوع کالاها تو این طبقه واقعا زیاده و اجناس لوکسی رو میشه اینجا پیدا کرد.
دوستان از طریق کامنت ها با من در ارتباط باشید و لطفاً برای حمایت از من ویدیو رو لایک کنید و با دوستاتون به اشتراک بذارید. دوستان لینک آدرس این مرکز خرید زیبا رو تو بخش دیسکریپشن براتون گذاشتم و ممنونم که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردید. مثل همیشه امیدوارم سفر کنید و از زندگیتون لذت ببرید.